میخواید آمریکا فرو بپاشه؟ دلارشو بزنید، دلارشو بزنید، دلارشو بزنید. شدنی بله، امروز به خدا دست یافتنی. من عرض کردم ما 80% اقتصادمون با 4-5 تا کشور دنیاست. روسیه است، چین، کره است، ترکیه است، امارات. 80% اقتصاد ما به همین 4-5 تا کشور. از این تعداد کشوری که بنده شمردم، 3 تاشون دارن گریه میکنن به ایران، میگن بیا دلار بذاریم کنار. روسیه میگه بذاریم کنار، چین میگه بذاریم کنار، ترکیه میگه بذاریم کنار. یه عده در داخل دو دستی چسبیدن دلار نگه داشتن. دلار الان پشتوانه نداره، دلار کاغذه، طلا پشتش نیست. آمریکا عشق میکنه کاغذ چاپ میکنه. همین کیف میگه رو کاغذ بنویسه 50، کیف میگه روش بنویسه 100، بنویسه 20، بنویسه 10، بنویسه 10، بنویسه 10. یعنی یه کاغذ از دستگاه یهویی میاد بیرون 100 دلاری، 100 تا 12000 تومان پولشه. بعد باهاش چی میخره؟ منابع بقیه مردم دنیا میخره. اگر ما امروز بفهمیم شکستن آقای دلار یعنی پایان آمریکا. امام یه جمله کلیدی داشت، حسر آبادان باید شکسته شود. رهبری هم یه جمله کلیدی داره، آقای دلار باید شکسته شود. آقای دلار باید شکسته شود. اقتصاددان‌های دنیا خواهند گفت فروپاشی آمریکا به خاطر تحریم ایران. چرا؟ چون آمریکا با تحریم دلاری ایران این پالس رو به کل دنیا فرستاد که آمریکا قدرت تحریم چی داره؟ دلاری داره. از جمله شروع کرد به تحریم کیا؟ روسیه، درسته یا نه؟ و این باعث شد دو تا کشور بزرگ دنیا، قوی دنیا مثل روسیه و چین شروع کنن به کنار گذاشتن دلار. مرگ آمریکا کنار گذاشتن دلار. مرگ آمریکا کنار گذاشتن دلار. تمام کارشون بیچاره میشه. خودش شروع کرد عرصه اقتصادی با ارز جنگیدن، خدا از همینجا خواهر زدشون. یعنی اراده الهی. عرصه اقتصادی با ارز جنگیدن، خدا از همینجا خواهر زدشون. اراده الهی.